دوستان سلام. 22 فوریه است، 3 اسفند. چند روز پیش 40 جانباختگان کشتار 18 و 19 دی بود. ما همچنان داغدار و خشمگین و تروما زده کشتاری هستیم که اثرش احتمالاً حالا رهامون نخواهد کرد. همچنان هم داریم صحنه‌هایی می‌بینیم که فکر نمی‌کردیم مثلا ظرفیت دیدنش رو داشته باشیم. و در کنار این همچنان داریم می‌بینیم که جامعه ایران خیلی رساتر و خیلی پرتکرارتر از قبل و گسترده تر از قبل داره از هر فرصتی استفاده میکنه که فریاد بزنه که دیگه چیزای مشترک کمتری داره با این حکومت. دیگه عزاداریش هم فرق میکنه، سنتاش هم فرق میکنه، سوگواریش هم فرق میکنه، زبان و ارزش ها و اولویتاش هم که دیگه مدت هاست تفاوتاشون بیشتر و آشکارتر شده. خیلی دیگه تکرار نباید کرد، ولی واقعا وضعیت دشواریه و امیدوارم دست کم از نظر شخصی راهی برای گذروندن این دوران دشوار پیدا کرده باشین یا پیدا بکنین. و خیلی مفتخرم که برای بعضیا همراهی با همین کارهای ما و این کنجکاوی‌های ما همین کارکرد رو داشته و داره. این هفته به جای یک ویدیو در سبک معمول بی پلاس میخوایم یک کار دیگری بکنیم. ما خیلی داستان کشورها و شهرها رو تعریف کردیم اینجا، از اروپا، آلمان و فرانسه و انگلیس و ایتالیا و اینا تا آسیای شرقی، سنگاپور و ژاپن و چین و تا آمریکا که مفصل کار کردیم، تا حتی یک کوچولو آفریقا و غرب آسیا و خیلی از تاریخ خود ایران و اینا. ولی همیشه یه خط قرمزی داشتیم، یه دامی رو می‌خواستیم توش نیفتیم، دام مقایسه مستقیم. واقعا هم دامه، به خاطر اینکه وقتی شما مقایسه میکنی، مثلا داری داستان کره رو میگی، بعد میبینی که شبیه یه جاهایش به داستان ایران، بعد شروع میکنی مقایسه کردن، خب در واقع داری اشتباه میکنی دیگه. یعنی داری میپذیری که یک سری خطا این تو هست. یه سری ساده سازی دارم میکنم، تو این ساده سازی احتمال خطا زیاد میشه، چون درسته که اینش شبیه ولی اینش فرق میکنه. درسته که این سیاستی که کردن جفتشون شبیه هم دیگه است، منتها زمینه تاریخیش متفاوته، جغرافیاش، فرهنگش فلان. همیشه این دام وجود داره. برای همین ما سعی می‌کردیم مقایسه مستقیم رو توش نریم. ما داستان اون کشور رو تعریف کنیم، بگیم حالا هر کسی تو ذهن خودش اگر فکر میکنه مثلا مقایسه لازمه، مقایسه رو خودش انجام بده. چون از اون مقایسه اون وقت آدما میپرن به اینکه پس لابد نسخه همینه دیگه. اگر کره این کارو کرد، مثلا ایران هم باید این کارو بکنه. اگر سوریه اینطوری شد، پس حتما ایران هم سرنوشتش اینطوری میشه. ما میخواستیم که این کارو نکنیم، چون میدونیم هر کشوری داستان خودشو داره، سرنوشت هر ملتی هم واقعا مال خودشه. این حرف درستیه، قبلا هم درست بود، امروز هم حرف درستیه. ولی یک کار دیگری فکر میکنم که میشه کرد و میخوام امتحانش کنیم. فکر میکنم الانم وقت مناسبیه براش، به خاطر اینکه هم ما یه زمینه اولیه‌ای از قصه بعضی از این کشورها پیدا کردیم. یعنی به محض اینکه بخوام بگم کره، لازم نیست برم دوباره 1 ساعت و 10 دقیقه درباره تاریخ کره صحبت کنم. اون کارو یه بار انجام دادیم، ویدیوش هست توی کانال. همین که ما خودمون الان در موقعیتی هستیم که خیلی زیاد کنجکاویم و مشتاقیم به شنیدن یه راه‌های، یه سناریوهای شدنی و مطلوبی برای آینده ایران. به این خاطر فکر میکنم که میشه الان یه سری از این قصه ها رو گذاشت کنار هم، با این ملاحظه که تفاوت‌ها زیادن. هر جایی که میگیم این شبیه اونه، داریم میگیم اینا در 90 چیز با هم متفاوتن. 4 تا چیزشون شبیه، این 3 تا چیزشون هم مثلا خیلی شبیه هم دیگه است. دیگه لازم نباشه همش اینو تکرار کنیم. این اعتماد بین ما وجود داره که میدونیم این تفاوت‌ها هست. یه خورده مفصل‌ترش هم تو اون ویدیوی قبلی کره هست. ولی حالا می‌خوایم با این ملاحظات بریم یه نگاه دیگه‌ای بکنیم، چون فکر میکنم میشه سوالای خوبی پرسید. مثلا مثالی هم که امروز میخوایم نگاه کنیم همین داستان کره جنوبیه. میخوایم داستان کره جنوبی و داستان ایران رو در نیمه دوم قرن 20 بذاریم کنار هم، تایملایناشون رو کنار هم ببینیم، بعد ببینیم که کجا این دو کشور به سوالای مشترکی رسیدن، کجا جوابایی که دادن شبیه هم بود، کجا جوابای متفاوت دادن. نه برای اینکه بگیم مثلا کی درست رفت کی غلط رفت و اینا، برای اینکه واقعا قصه ها رو کنار هم بهتر بفهمیم، هم قصه اونها رو هم داستان خودمون رو. چند تا نقطه‌ای که گفتم تو داستان کره بود وقتی که میخوندیمش، اون موقع هم هی من وسوسه میشدم که واضح‌تر اینا رو بیارم کنار تایملاین ایران، ولی واقعا اون جای مناسبی نبود. یکم کردیم ولی الان میخوایم بیشتر انجام بدیم.
چند تا نقطه رو نگاه میکنیم. این کار رو توی پادکست سکم، توی اپیزودی که پویا ناظران آمده بود انجام دادن. اونجا مفصل تر هم هست، آدم متخصصی هم هست، خیلی جالب تره. اونم پیشنهاد میکنم گوش بدید، لینکش این زیر هم هست. ما میخوایم نگاه خودمون رو بکنیم، نگاهی که غیر تخصصی هم هست، آماتوری هم هست، ولی نگاه شخصی خودمونه. چیکار کنیم؟ 50 سال دوم قرن 20 کره رو ببینیم اونا هم اصلاحات ارضی داشتن همونطوری که ما داشتیم. ببینیم حکومت شاه و ژنرال پارک شباهت‌های جالبی به هم دارن. ببینیم این دوتا حکومت در یک سال تموم شدن، اتفاقا هر 1979 حکومت‌ها تموم شد. بعد دوباره 20 سال بعد ببینیم وقتی که در ایران دوم خرداد شد، در کره هم یک رئیس جمهوری انتخاب شد برای اصلاحات و بعد ببینیم که تجربه کره به مراتب از ایران موفق‌تر بود. الان هم که دیگه حالا وضعیت کشور چه از نظر اقتصادی چه از نظر پایداری نهادهای سیاسی و اقتصادی و ایناش اصلا دیگه با ایران قابل مقایسه هم نیست. یه بار دیگه پس می‌خوایم قصه کره رو ببینیم. این بار می‌خوایم بیشتر زوم کنیم روی اون 3-4 تا نقطه تاریخ ما و کره که انگار خیلی افتادن روی هم. مثل کجاها گفتیم افتادن رو هم؟ مثل داستان اصلاحات ارضی و کلن مسئله زمین. ایران و کره مثل خیلی کشورهای دیگه این مشکل مشترک رو داشتن که زمین دست یک عده زمیندار بزرگ بود و اقتصاد قفل بود در یه سیستمی شبیه سیستم فئودالی که وقتی این کشور میخواست صنعتی بشه اقتصادش جا براش نداشت، نمیتونست مشارکت بکنه توش. تصمیمی که میگیرن اینه که زمینا رو از این بزرگ زمینداران، بزرگ مالکان بگیرن و تقسیم بکنن. در کره دهه 50 میلادی اتفاق افتاد. زمین رو از زمیندارا گرفتن دادن به کشاورزا. طبقه زمیندار عملاً نابود شد. این فقط هم داستان اقتصادی نیست، این یک قدمیه برای اینکه جامعه کره بسیج بشه، ملت کره برای یه سیستمی منضبط کار کردن و اینا رو کره لازم داره، به خاطر اینکه از دل جنگ آمده بیرون، یک تهدید دائمی در شمال خودش میبینه، فضا امنیتیه، حالا سرکوب رو هم همینطوری توجیه میکنن و اینا، ولی این کار و انضباط هم همونطوری توجیه میشه. ژنرال پارک هم که اون موقع میاد در حکومت میگه که میخوام کشور رو صنعتی کنم. حالا دیگه الیت قدیمی هم نیست که بگه من زمینمو میخوام، من منافعمو میخوام و اینا. راه بازه. اصلاحات ارضی یک نیروی کار ارزونی رو هم از روستاها آزاد کرده که اینا آمدن به شهر و میشن موتور صنعتی سازی کره. ایران هم قصه اصلاحات ارضی شد تعریف کردیم توی یه ویدیویی. شاه شبیه همین کار رو میخواست بکنه، خیلی زودتر از کره هم میخواست شروع بکنه، ولی یه تفاوت ساختاری بزرگی وجود داشت که اینجا به نظرم خوبه بهش توجه بکنیم. تو ایران یه بخش مهمی از زمینا دست آخوندها بود، دست نهادهای مذهبی بود، موقوفات و اینا بود و در نتیجه وقتی که اصلاحات ارضی میکرد حکومت فقط ملاکین رو نمیزد، با منافع یه بخشی از روحانیت هم تداخل و تعارض پیدا میکرد. یعنی تصمیمی که قرار بود اقتصادی باشه یه جور درگیری سیاسی و مذهبی هم درست میکرد و درست کرد. این مشکلیه که کره تا این حد نداشت. نتیجه عملیش هم در ایران و کره با هم متفاوت شد. در کره نیروی کار رفت شهر، جذب صنعت شد. در ایران خب آره مهاجرت روستایی شتاب گرفت، ولی دیدیم تو دوره‌های متفاوت اصلاحات ارضی چون مرحله‌های مختلف داشت، این جذب صنعت شدن خیلی یک نواخت خوب انجام نشد. اتفاقا یه جمعیتی به وجود آمد که نه روستایی بودن نه شهری شده بودن. از روستا ریشه کن شده بودن، در شهر ریشه نزدن و بعدن یک بخشی از همین گروه شدن، بخشی از پایه اجتماعی انقلاب 57. اونجا توضیح دادیم که این نگاه که همه اینا اومدن انقلاب کردن و انقلاب همه اینا بود درست نیست، اونجا با جزئیات توضیح دادیم، ولی حالا یک بخشی از اون داستان شدن.
اصلاحات ارضی کره هم بی‌نقص نبود. زمینا خیلی خرد شدن، کشاورزی مقیاس بزرگ سخت‌تر شد، ولی فرق بزرگش که اینجا برامون موضوعه اینه که اصلاحات ارضی کره یک مسئله اقتصادی بود و کمابیش مسئله اقتصادی موند. در ایران شد یک بمب سیاسی، مذهبی، اجتماعی. پس این دوتا چیزی که در ایران و کره شبیه هم بود دقیقاً شبیه هم عمل نکرد، تفاوت ایجاد کرد. یه چیز بزرگ دیگه هم هست که تفاوت در ایران و کره ایجاد کرد، اونم نفته. چون با اصلاحات ارضی قدمی بود در مسیر صنعتی شدن دیگه. برای چی اصلاحات ارضی کردن؟ چون هر دو تا کشور حاکمی داشتن، فرمانروایی داشتن که میخواست کشور رو صنعتی بکنه، برنامه صنعتی کردن داشت. هر دو رهبر مقتدر داشتن که میخواست از بالا کشور رو مدرن کنه، ژنرال پارک و شاه. و هر دو هم فکر میکردن که جامعه هنوز آماده نیست، مردم هنوز آماده نیستن، از بالا باید هدایتشون کرد. هر دو متحد غرب بودن. و جالبه که دهه 40 خورشیدی، یعنی دهه 60 میلادی، ایران و کره از این نظرهای خودش شبیه هم هستن. با برنامه ریزی و با انضباط دارن هر دو صنعتی میشن. رشد اقتصادی ایران در دهه 40 واقعیه. قبلا هم اینو در 2 ویدیو جدا از هم فکر میکنم توضیح دادیم. با تکنوکرات‌های جدی داره انجام میشه، با برنامه‌های عمرانی، با سرمایه‌گذاری توی صنایع سنگین، پتروشیمی، فولاد، زیرساخت. دوره طلایی اقتصاد ایران واقعا دهه 40 که ارتباطی به نفت نداره. یک سوء تفاهمیه که حالا اونجا هم باز بحث کردیم. داستانی نیست که نفت فروختن وضع اقتصاد خوب شد. اون دوره‌ای که نفت فروختن و وضع مردم در یک سری سالهای خوب شد اون دهه 50. دهه طلایی اقتصاد ایران دهه قبلشه، دهه 40. در کره چطوری داشت اتفاق می افتاد این داستان؟ شرکت‌ها رو هم تو کره تعریف کردیم که چابل‌ها بودن و بر اساس الگوی ژاپنی در واقع شرکت‌های کره درست شده بودن. یه چیزی که نگفتیم توی اون ویدیو این بود که چقدر این مدل شرکت داری در کره الهام گرفته از ژاپن بود. ژنرال پارک و اونی که قبلش بود سیگموند ری، اگه اسمش درست یادم مونده باشه، اینا جفتشون فارغ التحصیل مدرسه پلیسی بودن که ژاپنیا در کره جنوبی درست کرده بودن. با همه سابقه استعماری و تخاصم و بد بلادی که بین کره و ژاپن بود، خیلی اون دوره کره، توسعه کره تحت تاثیر و الهام گرفته از ژاپن بود. بعد ولی تغییر سیاست اقتصادی داده کره سیاستش جایگزینی واردات و خودکفایی و اینا بوده. از یه جای دولت با زور میاد و این سیاست رو میکنه صادرات محور. مدیر عامل شرکت‌ها رو میگیرن میبرن زندان، اینا میگن که میتونین بیاین بیرون بیزنستون رو ادامه بدین به شرط اینکه سهم بازار جهانی بتونین بگیرین، مثلا دولت بهتون وام میده به شرط اینکه صادرات بتونین بکنین و اینا. یعنی با برنامه‌ای که دولت میذاره مسیر اقتصاد رو عوض میکنن. منتها جفتشون ایران و کره دارن مسیر خودشون رو برای توسعه اقتصادی میرن. و البته کره به جز اینکه متحد سیاسی آمریکاست، گفتیم هر دو غربگرا هستن، متحد سیاسی آمریکا هستن، کره زیر چتر امنیتی آمریکا هم هست و کمک آمریکا و دسترسی به بازاری رو هم داره از طرف آمریکا که اصلا باعث میشه این کل پروژه صادرات و اینا جواب بده و کار کنه در کره. اینه دیگه، یعنی گره میخوره اقتصادش به اقتصاد جهانی به عنوان تولید کننده. ایران از اول اصلا وضعیتش این شکلی نیست. صنایعی هم که دارن توش درست میشن جهتگیریش این نیست. حالا این یه بحث دیگریه. ولی جفتشون کاری که میخوان بکنن در یه نگاه خیلی کلانتر شبیه همه. منتها اینا تا وقتیه که نفت هنوز نقشش اونی نیست که ما الان ازش حس میکنیم. بعد قبل از شوک اول نفتیه. وقتی شوک اول نفتی میشه و نفت اونطوری گرون میشه، دولت در ایران دیگه تبدیل میشه به یه دولت خرج کننده نفتی. یعنی مسئلهش از این که حالا این صنعت رو سرمایه گذاری کنیم، اینطوری رشد اقتصادی بدیم، اینا تغییر میکنه. مسئله دولت میشه مدیریت کردن پول. دولت کره داره بازار درست میکنه، دسترسی به بازار فراهم میکنه، تجارت درست میکنه. اینا دولت ایران مسئلهش اینه که من این پولی رو که دارم در میارم، من خودم دارم از زیر زمین داره در میاد، اینو حالا چطوری هزینه کنم، چطوری کجا خرجش بکنم. این همه چی رو عوض میکنه در ایران. اون شوک نفتی پولی رو سرازیر میکنه به ایران که واقعا اینجا مسیرها از هم جدا میشه. ژنرال پارک
هنوز پول نداره. برنامه‌شو میتونی بگی ایده‌ای که برای کره داره خیلی دور نیست از ایده‌ای که شاه برای ایران داره از یه نظرایی، ولی کره نه نفت داره نه معدن مهمی داره. در نتیجه اقتصادی که میخواد درست کنه باید ثروت تولید بکنه، راه دیگری نداره. چطوری خلق ثروت میکنه؟ خلق ارزش باید بکنه، باید یه چیزی درست کنه که بقیه بخوان. کره انتخابش اینه صادرات بکنه. از دهه 60 شروع کرده راهبرد اقتصادش رو کرده صادرات محور. چند سال دولت میاد میگه من همه حمایت‌های دولتی مشروط به اینه که شما سهم بازار جهانی بگیرید. رانت من توزیع نمی کنم، مسابقه صادرات برگزار میکنم. سامسونگ و هیوندای و اینا کارشون این نیست که ببینن ما داریم چی وارد میکنیم همونو در داخل بسازن. این سیاستی که خیلی به گوش ما آشناست. ما فکر میکنیم صنعت لوازم خانگی تو ایران اینطوری رشد کرده دیگه. ما چی داریم وارد میکنیم؟ به جای اینکه وارد کنیم بیایم خودمون بسازیم. جهتگیری در کره از یه جای تا جای این بوده، بعد عوض میشه. میگه نه آقا اصلا خودمون وارد میکنیم چیه؟ ببین برای دنیا چی میتونی بسازی. این یه جور سیاست دیگریه و وقتی سیاست اقتصادی اینطوری تعریف میشه کار دولت هم عوض میشه. دولت هم میره توافقاتی میکنه، سیاست خارجیش اینه که دسترسی به بازار رو فراهم کنه، بعد بگه آقا من چیزی ندارم بین رانتی ندارم، پول نفتی ندارم بین شما توزیع کنم، نمیتونم تعرفه اینو ببرم بالا تعرفه اینو بیارم پایین که مثلا این صاحب این کارخونه پولدارتر بشه یا اون یکی عقب بیفته. اینا کار من این نیست. کار من فراهم کردن دسترسی به بازار دنیاست. دیگه شما مسابقتون با هم دیگه باید سر این باشه که کی میتونه بهتر درست کنه، بیشتر بفروشه، ارزان‌تر بفروشه، سهم از بازار دنیا بگیره. اگه تونستی یه چیزی بسازی که یه نفری اون سر دنیا حاضر باشه پول براش بده، برنده ای. اگه نه میری کنار، از من دولتم کاری برات بر نمیاد. من پول ندارم توزیع کنم، رانتم دیگه ندارم اونطوری توزیع کنم با بالا کردن قوانین و اینا. این نکته جالبیه، نداری انضباط میاره انگار. وقتی دولت پول نداره توزیع کنه انضباط میاد. اینم خب تفاوت مهمیه. همچین داستانی در ایران اصلا موضوعیت نداره. پول فراوون اومده دست دولت، مسئلهش اینه که چطوری خرج کنه. شوک نفتی 73 ظرفیت بی انضباطی رو برد بالا، شلخته تر کرد اقتصاد ایران، یا بگیم که حکومت رو وسوسه کرد که بی‌محابا سیاست گذاری بکنه که نتیجهش هم بعداً دیدیم. پول نفت می اومد، باهاش واردات میشد، یا حالا اگه صنایع هم ساخته میشد، صنایعی ساخته میشد که لازم نبود تو بازار جهانی رقابت کنن، بقاشون وابسته بود به حمایت دولت، به عملکردشون وابسته نبود و اون اقتصاد منضبط دهه 40 کم کم تبدیل شد به یک اقتصاد نفتی بی‌مهار، یا حالا حداقل در مقیاس با اون چیزی که بعداً در ایران اتفاق افتاد میتونیم بگیم کم مهارتر. حالا اینجا تحلیل دلایل انقلاب نمیخوایم بکنیم، چیزی مثل انقلاب هم یک دلیل نداره، ولی این تحلیل که زیاد میشنویم از جمله از مسئولان اقتصادی حکومت پهلوی، و جالب اینه که چیزی که اون موقع با دید نزدیک بین ضررش دیده نمیشد. متخصصا ممکن بود بتونن ببینن ولی مردم عادی نمیتونستن این رو ببینن. این یه مشکل پشت پرده بود. روی صحنه همه چی خوب به نظر می رسید، یا اصلا زیادی خوب به نظر می رسید. درآمد فراوان و واردات زیاد و اینا یه حسی از رفاه درست میکنه که خاطرش همچنان با جامعه ایران هست. 40 سال بعد، 50 سال بعد، مال همون دوره‌ای که جامعه کره زیر فشار شدیده، ولی جامعه ایران اتفاقاً داره لذت میبره از درآمد نفتی. کارگر کره‌ای بدون اتحادیه و بدون رعایت حق و حقوق و اینا روزی 12 ساعت داره کار میکنه برای حقوق ناچیز. و تو ایران نمیگم اوضاع همه خیلی خوبه و اینا، ولی دریافت این نیست که دریافت ما هم الان از وضعیت اون موقع ایران این نیست. و این یعنی در همون دهه 70 عملاً راه ایران و کره از هم جدا شده. یعنی توی اقتصادشون هستش دیگه شبیه هم نیست، هرچند پوستش ممکنه شبیه هم باشه. نیمه دوم دهه 70 هر دو به جای رسیدن رشد اقتصادی بالاست، طبقه متوسط بزرگ شده، دانشگاه‌ها پر شدن، نیروی متخصص دارن تربیت میکنن برای دهه بعدی، و از اون طرف هم ساختار سیاسی در هر دو بسته است. در هر دوتا طبقه متوسطی درست داره میشه که خواسته های سیاسی داره که سیستم بهش نمیتونه جواب بده. سیستم سیاسی بسته است. اینجا یه بزنگاهیه که چند تا سناریو وجود داره. بعضیا میگن اصلا مدل توسعه سیاسی همینه که
اول توسعه اقتصادی پیدا میشه، بعد میشه لوکوموتیو توسعه سیاسی بعدش میاد. طبقه متوسط خواسته هایی داره، اون خواسته ها رو میاد و مطرح میکنه و بهش میرسه. ولی وقتی که سیستم آماده نباشه که به این خواسته ها جواب بده، سیستم واقعا بسته باشه، چند تا اتفاق میتونه بیفته. یکی اینکه میتونه انقلاب بشه، نظام سیاسی اصلا فرو بپاشه. ممکنه حکومت نه همچنان قدرت سرکوب داشته باشه، فضا رو ببنده، کنترل کنه، اصلا اجازه نده خواسته ها رو سرکوب کنه، حداقل تا مدت. یا ممکنه حکومت راهی باز کنه برای اصلاحات، نشون بده که آماده است که قدرت رو یه مقدار با جامعه تقسیم کنه تدریجاً. اون دوتا راه اول خب پرهزینه هستن برای کشور. انقلاب وقتی بشه نهادها از دست میره. اگر یه سیستمی بوده مخصوصا که داشته از یه نظرهای درست کار میکرده، این از دست دادن نهادها و نیروهای حرفه‌ای رو اینا کم ضرری نیستن. ما سابقه اینو در ایران دیدیم. یهو وقتی انقلاب میکنه، میگه انقلاب شد، همه چی میخواد از بین بره، چند دهه تجربه به اضافه حالا هزار تا چیز دیگه اینا از دست میره. به جز این خب پیش بینی پذیری رفتار سیستم هم ممکنه کم بشه. انقلاب حالا ریسکای دیگه هم با خودش داره، ممکنه پرخشونت بشه. مسیر پرهزینه خلاصه تو اون ستا. اون سرکوب و اینا هم خب اگر هم جواب بده راه حل دائمی نیست، یعنی تا یه مدتی میتونه آروم کنه، ولی دولت نمیتونه بگه من برنامه‌ام کلاً سرکوبه. برنامه کلاً سرکوب نداریم. در نهایتش اینطوریه که دولتایی که موفقن در سرکوب میگن که ما سرکوب میکنیم، کنترل رو حفظ میکنیم، بعد یه سری از این برنامه‌ها رو خودمون انجام میدیم. ولی اگه حکومتی برنامه‌ای برای تغییر رویه نداشته باشه، سرکوب هم مشکلش رو حل نمی‌کنه، پرهزینه است. حالا مشکل رو یه خورده میندازه، دوباره مثلا چند وقت دیگه ببینیم چی میشه. اینم باز یه چیزیه که ما در ایران دیدیم و تجربه کردیم و تجربه می‌کنیم. راه سوم هم اصلاحات تدریجیه. اونم از اون چیزایی که اسمش قشنگه و کم هزینه هم به نظر میرسه دیگه. کم کم اون قدرتش رو دولت میاد با جامعه شیر میکنه، نهادهای مختلف میان اینا. ولی اینم در عمل ممکنه اتفاقا هزینه هایی داشته باشه، بلکه بیشتر از انقلاب. اینم از قضای روزگار مسیریه که ما در ایران طی کردیم. واقعا عجیبه ما چه چیزهای همه سناریوها رو انگار حداقل تا یک حدی تجربه کردیم و میتونیم بهش دید غیر تئوریک داشته باشیم. من تئوری این چیزها رو واقعا بلد نیستم. آخر ویدیو هم خورده میگم که این ویدیو دیگه برخلاف خیلی ویدیوهای دیگه ما با تحقیقات زیادم ساخته نشده. بر اساس همون تحقیقات قبلی که ویدیوی کره رو ساختیم این ویدیو رو نوشتم و داریم ضبط میکنیم. ولی چیزی که من غیر متخصص میفهمم اینه که این سه تا راه رو ما در همین نیم قرن گذشته تجربه کردیم. همین نیم قرن و مثلا یکم بیشتر گذشته تجربه کردیم. اصلاحات رو هم دیدیم که چه نتیجه‌ای داره روی فرسایش جامعه وقتی جواب نمیده، روی فرسایش جامعه، روی نیروهای سیاسی. و دیدیم که اصلاحات کلاً پیش نیاز موفقیتش نیست که جامعه مثلا بخوان جامعه بپذیرن که اصلاحات لازمه. اون اگه نبود که خب اصلا حرفی نبود. پیش نیاز مهمش اینه که حکومت که قدرت دستشه، که تفنگ دستشه، اون راضی بشه که قدرت رو تقسیم کنه. وگرنه نسخه طلایی نیست اصلاحات که بگیم میاد مشکلی رو حل میکنه. نه، خودش میاد میشه یه گرفتاری روی گرفتاری های دیگه. واقعا برای من شگفت انگیزه که وقتی شروع کردم به نوشتن این فکر کردم حالا باید بگیم مثلا اینو شما تجربه داریم، اونشو نداریم، میریم تجربه یک کشور دیگر نگاه کنیم. ولی اومدم جلو دیدم که میتونم اینطوری ببینم که واقعا ما هر ستاش رو تجربه کردیم، از هر ستاش خودمون یه درس هایی داریم. حداقل میدونیم چطوری کار نمیکنه یا کار نکرده برای ما. نکته جالب چیه؟ نکته جالب اینه که تایملاین ایران و کره رو که ببینیم، سال 1979 تقریبا ایران و کره میشه گفت در یک چنین تقاطعی قرار گرفتن، سر این دوراهی یا سراهی قرار گرفتن و جوابی که دادن با هم فرق میکرد. در ایران انقلاب شد، انقلاب 57 شد، 57 همون سال 79 دیگه. کره رفت تو سرکوب، گفت نه ما سرکوب میکنیم. چی شد در ایران؟ در ایران اول سال 79 بهمن 57 ارتش که قرار بود ستون نظام شاهنشاهی باشه و پشتیبان شاه باشه و اینا، پشت شاه رو خالی کرد. در واقع اعلام بی‌طرفی کرد. اینکه نقش آمریکا دقیقاً چی بود روایت‌های مختلفی داره، ولی حداقل میدونیم آمریکا هماهنگ کننده بود در این مسیر و حکومت شاه برافتاد. چند ماه بعد اکتبر همون سال
ژنرال پارک هم حکومتش افتاد. حکومتش در واقع خودش افتاد سر میز شامی، همونطوری که ارتش گفتم پشت شاه خالی کرده بود. اینجا هم رئیس سازمان اطلاعات کره KCIA، این آدم که قرار بود دیگه چشم و گوش ژنرال پارک باشه و حافظ امنیت کشور و دولت و اینا باشه، این خودش پارکو کشت سر شام. اسلحه در آورد، گفتم مثل مایکل کورلیونه ژنرال پارکو کشت. یعنی هر دو رهبر که خیلی تفاوت داشتن با هم، خیلی زیاد، من واردش نمیخوام بشم چون اونم واقعا دامیه، ولی چه شباهت‌های جالبی داشت سیستمشون، افقی که داشتن میدیدن و اینا در یک سال افتادن. هر دو هم پیش برنده توسعه اقتصادی بودن و اولویتشون هم توسعه سیاسی نبود. بعد که اینا کنار رفتن، گفتم ایران مسیر انقلاب رفت، کره مسیر سرکوب رفت. انقلاب در ایران یعنی چی؟ یعنی نظم قبلی، اون ساختار سیاسیش کامل فرو پاشید. انقلاب قانون اساسی عوض شد، ارتش عوض شد، بازسازی شد، اصطلاحاً تصفیه شد یا دیسمنتل شد تا یه حدی. ارتش جدید درست، نظام حقوقی و نظام سیاسی و اینا رو از نو تعریف کردن. مدیران و تکنوکرات‌ها و اینا رو یا رفتن یا گذاشتنشون کنار، نیروی انسانی متخصص خالی شد، دولت یا مهاجرت کردن یا رفتن بیرون. رابطه با آمریکا قطع شد، بحران گروگانگیری و تحریم و انزوا، و بعدم 10 سال بعدش رو ایران به جنگ گذروند. اول جنگ داخلی و کشمکش سر این که کی بعد از انقلاب قدرت رو بگیره دستش، بعدم هنوز این تمام نشده جنگ با عراق حمله کرد و دیگه اصلا فرصتی برای بازسازی نبود. 10 سال میتونیم بگیم که منجمد شد، هر فرصتی برای بازسازی فریز شد کامل. این دهه کره هم آروم نبود. کره گفتیم انقلاب نشد بعد از ترور پارک، آشوب بود و کودتا بود و سرکوب خونین گوانگجو بود و سرکوب شدن کره یا خون دادن و اینا، ولی ساختار بوروکراتیک و ساختار اقتصادی و سیاسی و اینا دست نخورد. برنامه ریزی، بانک‌ها، دستگاه‌های اجرایی اینا همه ادامه دادن. رابطه هم با آمریکا برقرار بود، با ژاپن هم برقرار بود، موتور اقتصادم خاموش نشد تا 10 سال بعد اعتراضات خیلی زیاد شد، اعتراضات گسترده و تعیین کننده‌ای در کره اتفاق افتاد. میشه تقریبا همزمان با تغییر رهبر در ایران. رهبر اول ایران مرده، رهبر جدید میخواد بیاد، جنگ هم تموم شده، حالا ایران هم داره به یه دوره جدیدی وارد میشه دیگه. پس زمان اصلاحات ارضی تقاطع داشتن، زمان انقلابی تقاطع داشتن، حالا دوباره بعد 10 سالم یک تقاطع دیگری دارن پیدا میکنن. این بار کره مسیر جدیدی رو شروع میکنه، مسیری که مثل مسیر ایران ضربتی و سریع و هیجان انگیز و اینا نبود، یک راه خیلی حوصله سربر بورینگی بود به نام اصلاحات. توش ارتش فرو نپاشید، نظم مستقر منهدم نشد، ولی قانون اساسی اصلاح شد. این انتخابی بود که حالا اینطوری هم نیست که بگیم خود کره‌ها همش تصمیم گرفتن، اینطوری نه، آمریکا هم توش نقش داشت. آمریکایی هم بود که الان آمریکای ریگان تجربه دولت کارتر در برابر انقلاب ایران رو هم داره، خیلی حساستر، خیلی حواس جمع‌تره که نظم به هم نخوره. چون نگاهشون این بود که گفتن آقا اونجا ما فکر می‌کردیم هماهنگیم، اوضاع کمابیش تحت کنترل هایزر رو فرستادیم و با بهشتی تماهنگ کنه، با بازرگان ارتباط بگیره، چیکار کن. فکر می‌کردن کنترل دستشونه، بعد به خودشون اومدن دیدن که اصلا اینایی که باشون ارتباط داشتن همه یهو کله پا شدن، با یه حکومتی طرف شدن که نمیتونن تصمیم‌ها و انتخاب‌هاش رو اصلا پیش بینی هم بکنن، حتی تو با یه منطقی کار میکنه که اینا نمیتونن بفهمن و 50 سال هم هست دارن با همین گرفتاری ادامه میدن. در کره شاید آمریکایی‌ها، باز اینو تو همون پادکست سکه میگفت شاید با الهام از این درسی که گرفته بودن از ایران، حمایتشون رو نبردن پشت انقلاب، نرفتن به سمت اینکه اون دگرگونی اتفاق بیفته، رفتن سمت اینکه اون خواسته های جامعه مدنی و اینا بیاد تو مسیر اصلاحات، یه فشار مستمر غیر انقلابی بیاد برای اصلاح سیستم از طرف طبقه متوسط، از طرف دانشگاه‌ها، اتحادیه‌ها، رسانه‌ها. وارد این که این اصلاحات دقیقاً چی بود تو کره نمیشم، یه خورده تو اون ویدیو توضیح دادم، ولی نتیجهش خیلی جالبه. باز دوباره 10 سال که بپریم جلوتر، نتیجه این برای کره کاملا وضعیت رو متفاوت میکنه با وضعیتی که در ایران هست. 10 سال که بپریم جلوتر میشه دوم خرداد که میشه در ایران. این یه نقطه دیگری که باز تقاطع داره با یک اتفاق مشابهی در کره.
ولی انقدر زمینه ایران و کره با هم متفاوته که نتیجه های مختلف میگیرن. چرا زمینه متفاوته؟ شاید از جمله به خاطر اینکه کاری که ایران در 10 روز خواست انجام بده سال 79 رو کره‌ای‌ها 10 ساله انجام دادن. خیلی آهسته رفتن. هر دو با سیستمی مواجه شده بودن که اشکال داشت، با جامعه‌ای که اعتراض خیلی شدید داشت، ولی اون سیستم رو در ایران با انقلاب خواستن درست کنن، در کره با اصلاح. در ایران 10 روزه مسامحتاً، در کره 10 ساله. و بعد این 10 سال که میگم سر بزنگاه 2 خرداد به هم رسیدن، 1997 1376 کاملا 2 تا بستر مختلف بودن. 1977 کره وارد بحران مالی شد، یعنی آسیا وارد بحران مالی شد، شرق آسیا رفت زیر فشار IMF اصلا کره و اینا. ولی تو اون 10 سال نهادها در کره نه تنها از کار نیفتاده بودن اونطوری که توی انقلاب 10 روزه ایران افتادن، بلکه اصلا تقویت شده بودن. یک اصلاحات ساختاری میتونیم بگیم، شاید اسم درسته شاید اینه، یک شفافیت و بازسازی سیستم بانکی و سیستم شرکت‌ها و اصلاحات اقتصادی و اینای اتفاق افتاد. نهادسازی آهسته بدون درام، بدون هیجان، یک کار میگم بورینگ، کاری که جذاب نیست برای مثلا ما آدم عادی که سیاست رو دنبال میکنیم، جذاب نیست. این کارا انجام شده بود در کره. اون وقتی که مردم از وضع خسته بودن و بحران مالی و 97 هم اوضاع رو خراب کرد و فرصتی پیدا شد که اینو نشون بدن، اوضاع یه طور دیگری پیش رفت. یه کسی در کره آمد رئیس جمهور شد با شعار این که میخوام اوضاع رو درست بکنم. در ایران هم کسی رئیس جمهور شد با شعار این که میخوام اصلاحات بکنم و ایران رو درست بکنم. حالا شعارش اصلاحات نبود ولی بالاخره دیگه وارد این قصه نمیشیم که اساساً اصلاحات در ایران چی رو میخواست درست بکنه یا چی رو میتونست درست بکنه، یا اصلا میخواست یا نمیخواست یا چیزی. اینا تو این بحث مهم نیست واقعا. اون دریافتی که اون موقع جامعه داشت این بود که خب این قراره این آدم بره اون تو مثلا این چیزی رو درست بکنه دیگه. و سوال مهم برای همه این بود که آیا سیستم اجازه تغییر میده یا نه. خیلی فکر میکنن سیستم نمیتونه مقاومت کنه. 20 میلیون رأی آورده خاتمی، دیگه نمیتونه مقاومت کنه که این یک موج بزرگی از امید در جامعه درست شده، انرژی اجتماعی فوق‌العاده‌ای آزاد شده و این راه خودش رو پیدا میکنه و پیش میبره. در کره 7 ماه بعد از انتخابات خاتمی در کره هم انتخابات شد. یه آقای کیم دای جونگ رئیس جمهور شد. نلسون ماندلای آسیا بود. مخالف سیاسی دولت بود، زندانی سابق بود، محکوم بود به اعدام. ایشون انتخاب شد برای ریاست جمهوری و ارتش دخالت نکرد. گذاشتن که این بیاد قدرت رو در دست بگیره و قدرت واقعا بهش منتقل شد. برعکس ایران در هر دو کشور، یعنی یه آدم مهمی، یه پست مهمی عوض شد. میگم باز فارغ از این که این آدما خودشون کی بودن و چی میخواستن، جامعه تغییر میخواست و این تغییر تو اینا متبلور شده بود دیگه. این مشترک. منتها زمینه‌ها خیلی فرق میکرد. الان وقتی بود که اون کارهای نچندان هیجان انگیزی که در کره انجام شده بود در 10 سال قبلش شروع کردن نتیجه رو نشون دادن. اون 10 سالی که کره نهاد سازی کرده بود الان وقت میوه دادنش بود. اون مسیر 87 تا 97 که کره رفته بود، انتخابات ریاست جمهوری رو کرده بود مستقیم، دادگاه قانون اساسی رو تقویت کرده بود. یه چیزیه که ما خیلی وقتا حواسمون بهش نیست. وقتی میگیم دموکراسی مثلا بیشتر به رأی اکثریت و این چیزا فکر میکنیم. باید یه خورده درباره این صحبت کنیم بعداً. از رکنای خیلی مهم دموکراسی تفکیک قواست، مستقل بودن سیستم قضایی. ما چون اصلا تصور نمیتونیم بکنیم که سیستم قضایی از دولت، از حکومت مستقل باشه، همین چون حدیدیم تصور نمیتونیم بکنیم. اینطوری میخواستم بگم. برامون یه مقداری مشکله. ولی این اتفاق خیلی خیلی مهمی بود که در کره افتاده بود. رسانه ها به تدریج آزادتر شده بودن، حزب واقعی درست شده بود، ارتش نقش سیاسیش کمتر شده بود، مقامات فاسد سابق رو گرفته بودن، محاکمه کرده بودن، زندانی کرده بودن. اینا خیلی تدریجی اتفاق افتاده بود. به نسبت انقلاب ایران اونطوری خبرساز نبود، چشم دنیا رو برای 10 روز خیره نکرده بود، هیجان انگیز نبود، ولی قواعد بازی رو ظرف 10 سال عوض کرده بود. تو ایران با این فرض که حالا اصلا خاتمی رو بازیکن جدید در نظر بگیریم که فرض درستی نیست، مهمترش اینه که قواعد بازی همون موند. خاتمی رفت توی سیستم، طولی نکشید که اون شور اجتماعی و اون انرژی و اینا از بین رفت، به خاطر اینکه دیدن که نه، این برنامه‌ای برای تغییر وجود نداره اون بالا. اینا بین خودشون جنگ زور، اینم به اونا نمیرسه. اینم آخرش اومد بگه که مثلا من می‌خواستم بکنم و نذاشتن و نمیذارن و اینا.
هیچی اصلا. خیلی تفاوت داره این. اون یک سیستمیه که خودش رو آماده کرده برای تغییر و حالا که مردم یک کسی اینطوری رو انتخاب میکنن خب میره و برنامه رو انجام میده. این سیستمیه که اتفاقا خودش رو میبنده در مقابل تغییر. اگر فرض کنیم زمان انقلاب ایران و کره اینا با هم شروع کردن مسیر توسعه سیاسی رو دویدن، مسابقه دادن، مثلا میتونی بگی ایران 10 روز اول تند رفت، بعد واسا، بعد دیگه دنده عقب گرفت. کره ولی با تأخیر شروع کرد و کند و آهسته رفت، ولی رهرو آن است که آهسته و پیوسته رود. 20 سال بعد که فرصت مشابهی برای هر دو فراهم شد، کره به مراتب در موقعیت بهتری بود که بخواد از اون فرصت استفاده کنه. این شاید از مهمترین درس‌های تجربه کره است که اون اصلاحاتی که انجام شد واقعا کار هیجان انگیزی نبود. کاری نبود که آدما بگن که وای خواسته های ما داره برآورده میشه، چه اتفاقات مهمی داره میفته. نه، نهادسازی چیز خسته کننده ایه و جذابم نیست و اینطوری هم نیست که روز به روز مردم بگن که اینو آوردیم پایین، این آدمی که باهاش مشکل داریم عوض شد. اینطوری نیست، ولی یه چیزیه که بدون اون حتی بزرگترین موج امید هم میتونه بدون نتیجه خرج بشه و دستاوردی هم نداشته باشه. کره وقتی که این رئیس جمهور جدیدش همزمان با خاتمی انتخاب کرد، سیستمی داشت آماده برای گردش قدرت. سیستم ایران اصلا اینطوری نبود، تازه داشت گرم میکرد که چطوری یه کاری بکنه که از اونی که هست گرفتارتر و ناتوانتر و بسته تر بشه. این چیزی که من میگه اینه که درسته که اصلاح کردن سیستم مسیر کم هزینه تریه، منتها این مال وقتی که سیستم امکان اصلاح داشته باشه، اصلا آماده اصلاح شده باشه. یعنی چی؟ یعنی قواعد بازی توش عوض شده باشه. وگرنه سیستمی که مثل سیستم ایران 76 اتفاقا آماده است که قواعد بازی رو در مسیر برعکس عوض کنه، بیشتر ببنده، نظامی‌ها رو بیشتر بیاره تو سیاست، سیستمش رو امنیتی تر بکنه، خب حداقلش اینه که الان برای من آماتور با دید پسنگر تاریخی خیلی واضحه که اصلاحات توش یه پروژه اصلا از پیش شکست خورده است، نمیتونه کار بکنه. اینم از چیزای خیلی جالبی بود که من از دیدن تاریخ کره فهمیدم. اول ویدیو گفتیم ببینیم که الگو پیدا میکنیم یا نه. از 1001 تفاوت ریز و درشت ایران و کره پریدیم. واقعا تو اون داستان نمیخواستیم بریم. تاریخ و جغرافیا و نهادها و جامعه و آمریکا و مرزها و همه چی. دیدیم سر این 3-4 تا بزنگاه شباهت‌های جالبی هست. دیدیم اصلاحات ارضی در کره راه رو برای صنعتی شدن باز کرد. در ایران در کنار دستاورداش و توفیقاش دشمنی درست کرد برای پروژه صنعتی شدن. هرچند حالا قبلا دیدیم این شاید واقعا هم ربطی به اصلاحات ارضی نداشت. نیروهای مخالف شاه به شکل عجیبی خیلی با هم متفاوت بودن و اینا، ولی در این که ضد توسعه بودن با هم مشترک بودن، یا حداقل در این که اولویتشون توسعه نبود. نیروهای چپ و مذهبی ها و ملی ها، دوتای اول که اساساً ضد توسعه بودن، ملی ها و دموکرات ها هم ریز که بشیم توی تصمیمات و انتخاب های مهمشون، توی ویدیوهای قبلی چند بار به این رسیدیم که اولویتشون توسعه نیست. در بزنگاه ها معلوم میشه که اولویتشون توسعه نبوده. من درباره امروز صحبت نمی‌کنم. اولویتشون توسعه نبوده. ولی خلاصش این که در اصلاحات ارضی هم خودش هم شکل اجراش در ایران اوضاع رو بهتر نکرد، بلکه شاید بدتر کرد در رسیدن به اون هدف. نفت دیدیم چه تفاوت معنیداری ایجاد کرد. سر بحران 79 دیدیم که هر دو کشور به سقف خوردن، ولی واکنشاشون با هم متفاوت بود. ایران 10 روزه رفت، کره 10 ساله رفت. حالا کره البته با 10 سال تأخیر شروع کرد. ایران انقلاب کرد، ساختار رو از نو ساخت. کره اول 10 سال سرکوب کرد، بعد آهسته شروع کرد به اصلاح کردن و دیدیم که همین فرق سرعت و شدت باعث شد که وقتی 20 سال بعد هر دو کشور دوباره سر 4مین بزنگاه مشابه به هم رسیدن، 2 خرداد 76، یکی زمینش آماده بود، یکی نبود. در کره قواعد بازی عوض شده بود، بازیکن جدید تونست کار مهم انجام بده، بازی جدید بکنه. در ایران بازیکن عوض شد ولی قواعد همون بود، بازیکن جدیدم مشغول همون بازی قبلی شد، بعدش هم از بازی بیرون رفت. این خیلی برای من مقایسه جالبی بود، اینکه چه در لحظه انقلاب چه در لحظه 76
ایران و کره در یه وضعیت‌های شبیه همی قرار می‌گیرن. پایان حکومت شاه و ژنرال پارک تقریبا رو هم میفته. انتخابات خاتمی و اون کیم دای جونگ هم تقریبا همزمان با همه. منتها تو این 20 سال فاصله بین دو این اتفاق دو کشور کارهای خیلی متفاوتی کردن و شاید اینکه تجربه هاشون از این دوره جدید انقدر با هم فرق کرد ریشه داشته باشه تو کارهایی که تو اون 20 سال کردن. حتما داره. در نتیجه این کره شیفت از دیکتاتوری نظامی به دموکراسی رو موفق انجام داد. اقتصادش هم از چایبل‌ها و مونوپولی‌های رانتی رفتن کم کم به سمت رقابت آزاد. ایرانی که تو همون 20 سال یه انقلاب کرده بود و یه جنگ گذرونده بود و یه دوره بازسازی رو داشت و 1000 تا مسئله و گرفتاری و اینایی داشت، بعدن که فرصت اصلاحات توش پیش آمد سیستمش آماده برای اصلاحات نبود و اصلا همونطوری که گفتم در مقابل این انرژی اجتماعی و خواست تغییری که جامعه نشون داده بود، واکنش سیستم این بود که خودش رو بیشتر ببنده، امنیتی تر بکنه و یه جوری خودش رو بازارایی کنه که اتفاقاً بتونه سفت‌تر و بسته تر بشه. و یه نکته خیلی مهم دیگه باز بر من غیر متخصص اینه که لحظه های بحران مهمن، تصمیم های بزرگ در لحظه های بحران خیلی مهمن، ولی توسعه اصلا سرنوشت ملت فقط به اون لحظه ها وابسته نیست. در واقع نتیجه تصمیم هایی که قبل از بحران گرفته شده. تاریخ اینطوریه که هر از چند یه فرصتی پیدا میشه، هر پنجره‌ای باز میشه و هر بار که پنجره‌ای باز میشه تصمیم اون لحظه مهمه، ولی شاید همونقدر بلکه شاید بیشتر اتفاقات و تصمیمای سالهای قبلش اهمیت داره. اون زیرساختی که از قبل ساخته شده، اون زمینه‌ای که درست شده، وگرنه خود اون لحظه در نگاه بلند تاریخی شاید اون قدری که اولش به نظر میرسه تعیین کننده نباشه. چه بخواد انقلاب 57 باشه که یک سری از ساختارهایی رو که داشتن کار میکردن و قرار بوده بهتر بکنه اصلا نابود میکنه یه طوری که داشتنش حسرت میشه، بعد از چند دهه حسرت میشه برای جامعه. چه بخواد دوم خرداد باشه، وقتی زمینش نباشه اون نیازی رو که براش به وجود آمدن نمیتونن جواب بدن و وقتی زمینش باشه حتی جایی که خارج از مسیر میشن میتونن خودشون رو اصلاح بکنن. نشون که همین چند روز پیش رئیس جمهور برکنار شده کره بابت پرونده شورشی که مرتبط بود به یک تلاش نافرجام برای حکومت نظامی و فلان مال چند ماه پیشه محکوم شد به حبس ابد. این فرق نهاد داشتن و نداشتن. وقتی که نهاد داری بحران رو جلوشو نمیشه گرفت. بحران پیش میاد ولی بحران میاد و میره، سیستم یه تکونی میخوره ولی نمیریزه. وقتی نهاد نداری هر بحرانی میتونه بشه آخرین بحران و هر تکونی میتونه همه چی رو خراب کنه و وقتی شما یه سیستمی هستی که میترسی هر تکونی همه چی رو خراب کنه، خب امنیتی تر میشی، بسته تر میشی و نهادهای بسته هم بالاخره کمکی به توسعه نخواهند کرد دیگه. سوال مهمتر، حالا اینا یه خورده حرفای گذشته است، جامعه ایران تو این 10-20 سال گذشته از جمله سوالهایی که داشته باهاش کشتی میگرفته این بوده که آیا هنوز مسیر کره رو میشه رفت یا نه. گفتم مسیر اصلاحات همه میفهمن که مسیر کم هزینه تریه، ولی آیا ممکنه یا نه؟ گذار تدریجی و نهادسازی و اصلاح قانون اساسی و تقویت نهادهای پاسخگو و اینا هنوز ممکنه یا نه؟ یه چیزی هم که ما دیدیم اینه که تو همین 25 سال گذشته یه سری از این حرفا که یه زمانی شعارهای رادیکال سیاسی بودن، کسی تو روزنامه اگه میگفت روزنامه رو که میبستن هیچی، خودش هم مینداختن زندان، زندگیش هم ممکن بود از بین بره، اینا تبدیل شدن به یه حرفایی که دیگه حتی توجه کسی رو هم جلب نمیکنن. دیگه اینا رو شما بگی کسی سرش هم بر نمیگردونه بگه عجب حرف جالبی زد. همچون انقدر بی معنی و محتوا تکرار شدن، شاید هم به خاطر اینکه جامعه با صبر و با هزینه زیاد دیده که مکانیزمایی که برای اجرایی کردن این لازمه اساساً وجود نداره و اینا زمینه‌ای براش نیست. چیزی که من میفهمم از این خلاصه خیلی کوتاه و گزینشی داستان کره اینه که اصلاحات تدریجی میتونه کار کنه، منتها وقتی که 3 شرط همزمان وجود داشته باشن. مهمترینش شاید باید این باشه که حکومت اصلا حاضر باشه یک بخشی از قدرت رو واگذار کنه، اونطوری که در کره کرد. چرا حاضر شد بکنه؟ حالا 1000 تا دلیل داره، میتونیم نگاه کنیم که میخواست واگذار کنه، نمیخواست، ولی واقعیتش اینه که در یه لحظه‌ای حاضر شد دیگه. و این داستانی که هر جایی که
که به سمت دموکراتیک شدن رفته، به سمت تقسیم قدرت با جامعه رفته، یه جوری یه جایی این اتفاق افتاده. دو، باید این باشه که جامعه هم امید داشته باشه به اصلاح درون سیستمی، به خاطر اینکه یه پروسه طولانی، پروسه بی هزینه نیست. به هر حال میگیم کم هزینه تر از دیگرانه، ولی بی هزینه نیست و یه هزینه بزرگش هزینه اینه که جامعه باید خواسته های خودش رو که خیلی براش فوری اند، خیلی مهمن و اینا رو باید به تأخیر بندازه برآورد شدنش رو. و سه، این که یه سری نهادهای پایه‌ای مثل ارتش، مثل سیستم قضایی، مثل بوروکراسی، اینا کار کنن و قابل اصلاح باشن و بی‌اعتبار نشده باشن. توی کره هر ستای اینا نسبتاً برقرار بود. جامعه هنوز امید داشت. 1987 دولت فهمید که باید عقب بشینه، نهادها هنوز کار میکردن. قبل از این که برسه به نقطه انفجار اصلاحات انجام شد و همینم هزینه‌اش رو نهایتاً برای همه کم کرد. اون مقدمات که نباشه، انتخاب‌ها خیلی محدودتر میشه و کل فرایند بسیار پرهزینه تر برای همه. و اون چیزی هم که به اسم اصلاحات اتفاق میفته ممکنه سرنوشتش مثل ایران که نه تنها موفق نباشه، بلکه اصلا بعد 30 سال هنوز نتونن دقیق تعریف کنن که چی رو میخواستن اصلاح کنن. اینا حالا میگم یه خورده نگاه به گذشته است که هرچند لازمه، ولی شاید توی موقعیت امروز خیلی حوصله‌ای براش نباشه. من یه چیزی هم که میخواستم برگردم به داستان کره این بود که برای آینده چی داره این داستان، چون آینده ایران معلوم نیست. واقعیتش اینه که خب بدبین هایی هستن که میگن این بار هم نمیشه، چه بعد از اعتراضات داخلی، چه بعد از حمله احتمالی آمریکا، ایران راه پایداری و توسعه رو نمیتونه پیدا کنه در کوتاه مدت، میمونه برای دفعه دیگری، فرصت دیگری، پنجره دیگری. خوشبینایی هم هستن که میگن نه، این بار فرق میکنه، ترکیب خواست اجتماعی داخل و فشار بین المللی و اینا کار رو به یه جایی میرسونه که سیستم حکومت ایران عوض خواهد شد و این تغییر یه طوری اتفاق میفته که پایداری ایران و ثباتش اینا در کوتاه مدت بازیابی میشه. هر چی که بشه، ولی یه روزی که امیدواریم خیلی روز دوری نباشه، یک تغییر بزرگی باید در ایران شروع بشه دیگه. و یک گفتگوی خوب درباره اینه که اون روز کار از کجا باید شروع بشه، در اون ویرانه‌ای که روش باید ساختن آینده شروع بشه، از کدوم گوشه باید شروع کرد. اینجا دوباره تجربه کشورهای دیگه برای ما از یه زاویه جدیدی مهم میشه که از کجا شروع کردن و این مسیری که اینا رفتن چه آسیب‌هایی داشته، چه ریسکایی داشته، چطوری میشه از اونا درس گرفت. این کنجکاوی‌ها و ویدیوها قبلا هم دربارش بارها صحبت کردیم، اینا هیچ کدوم نسخه رهایی نیستن، هیچ کدوم پیشگویی آینده هم نیستن. اینا قراره به ما کمک کنن که همین جور سوالا رو دقیق‌تر بپرسیم و وقتی داریم به این چیزا فکر می‌کنیم کمتر خیال پردازی کنیم، بیشتر بر اساس تجربه‌های دیگران بتونیم نقشه واقع بینانه برای خودمون تصور بکنیم. خیال پردازی اینه که آدم ریسکا رو نادیده میگیره، ولی وقتی تجربه های دیگران رو بدونیم ریسکا رو نادیده نمیگیریم، ریسکا رو متوجهش هستیم، بعد فکر میکنیم که بسیار خوب این ریسک رو جلوش رو اونطوری میشه گرفت. ما اگه میخوایم مثل اونجا نشیم، راهش اینه که مثلا فلان کار رو بکنیم یا فلان کار رو نکنیم. اینجاست که به نظرم قصه های مثل کره جنوبی، مثل شوروی، مثل کشورهای اروپای شرقی، مثل ویتنام، مثل کلی کشور دیگه میتونه برای ما مفید باشه. هیچ کدومشون نسخه ما نیست، ولی برای اینکه ما نسخه خودمون رو پیدا کنیم باید درباره اینا و تجربهشون بهتر و بیشتر بدونیم. این ویدیو ما هم یک تلاشیه، یا در واقع یک سمپل، یه نمونه‌ایه از یه سری جدیدی که من دارم بهش فکر میکنم. توش موضوعات تازه هست. این هم هست که مثل این ویدیو بیایم یک نگاه تازه بکنیم به ویدیوهای قدیمی خودمون. توی این نوع دومی که گفتم که میشه مثل این ویدیو، تحقیق جدیدی نمی کنیم، بر اساس همون تحقیقات قبلی داریم می نویسیم، از جمله برای اینکه میخوایم سریعتر هم آماده بشه و خب یه خورده این ریسک اشتباه رو بالا میبره. متخصص نیستیم تو این وضعیت اینترنت، تیممون هم نمیتونه به خوبی قبل با هم کار بکنیم و مثلا مدام صحبت بکنیم و اینا، برای همین یه مقدار احتمال اشتباه بیشتر از قبل میشه. خیلی خیلی مهمتر از همیشه است که با دید خطا پوش ببینید لطفاً اینو، نه به عنوان اینکه خطا رو ایگنور کنین. اگر چیز اشتباهی دیدین حتما کامنت بذارین و تذکر بدید لطفاً که ما هم
یاد بگیریم. بعد از این ویدیو من خودم میخوام برم ویدیوی کره رو دوباره ببینم، هم ویدیوی خودمون و همون پادکست سکه رو که گفتم، چون فکر میکنم که لازمه. امیدوارم برای کسایی که تو این شرایط میخوان و میتونن که کنجکاو بمونن مفید باشه.